میخواییم این ستاره ها رو در یک خط افقی تنظیم کنیم طوری که فاصله بینشان هم مساوی باشه. اول ستاره ها رو انتخاب میکنیم و بعد از او در قسمت بالا شیفت فرمت میریم. از اینجا باز روی ارنج کلیک میکنیم، بعد از او الاین رو پیدا میکنیم. از قسمت الاین ابتدا الاین میرر میزنیم تا که تمامشون در یک خط افقی برابر شود. هنوز فاصله بینشون برابر نیست، باز هم روی الاین میریم و ای بار الاین سنتر نه بلکه دیستریبیوت هورزنتال انتخاب میکنیم. دیستریبیوت هورزنتال انتخاب کردیم، فاصله بین ستاره ها کاملا برابر شد و چیزی که ما میخواستیم هم قسم تنظیم شد. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. اگر میخواین از این قسم ویدیوها بیشتر مشاهده کنین حتما چینل رو سابسکرایب کنین و ویدیو رو لایک